بسم الله الرحمن الرحیم. فتنه‌ای که در زمان امام علی علیه السلام و در زمان حضرت زهرا سلام علیها دامنگیر مسلمان ها شد، معنای لغوی فتنه ایه که این یک غبار آلود، یک دود که مردم حقیقت را و حق را نمیشناسند. این دمیرایش یک رکاوٹ یا یک حائلی مایه که حق را انسان متوجه نمیشه. در اینجی امونایی که افرادهایی که با بصیرت هستند، افرادهایی که هوشیار هستند، افرادهایی که پس پرده حقایق را خبر هستند، اونها باید وارد میدان شونن و حقایق را مردم را آگاه کنن که اینی فتنه و اینی آزمایش و اینی امتحان دامنگیری شما شده، باید شما طرف حق باین و باطل را کوشش کنین که در بغل از اون نرین. در زمان امام علی گفتم که فتنه بسیار سنگین بود و فتنه بسیار سیریس بود و فتنه بسیار بزرگ بود. مردم سرگردان شده بود، مردم پروپاگاندا و افواه و تهمت ها بر علیه علی علیه السلام زیاد شده بود. به همین خاطر در ازی فتنه ای که دامنگیر امت رسول خدا شده بود، حضرت زهرا بسیار یک اهم رول ادا کرد که وقتی امام در خانه شی که امام علی رو ببره به طرف بیت نهشتک، علی علیه السلام را نهشت و خودش امام پشت دروازه و او واقعی دردناک که شما در ایام فاطمی از علما شنیدین و همیشه میشنوین، واقع رونما شد. حضرت زهرا میخواست بگم که با پشتبانی ولایت و نه بعنوان یک شوهر، نه بعنوان یک شوهر، بلکه بعنوان ازی که ما باید پشتبان ولایت باشم، ما باید من کنت مولا فهذا علی المولا را زنده بیلو، ما باید وارد صحنه شونم. واقعا همی کار کرد که بسیاری از کثیر تعداد اهل مدینه اینا خاموش بودن. با حتی شما توقین دزی فتنه حضرت زهرا مو روشن مسائل که روشن کدک درباره تاریخ اسلام گفت قبل از ما باید مخفی بمونه و مر شبانه روز که است باید شبانه یعنی مخفی رات یعنی شود تاریکی مر دفن کنو. خب اینا ضمن تاریخ کتاب ها ثبت شد و زهرا میخواست که یک فکری یا یک سوالی ما بین اذهان مسلمان ها ایجاد کنه. خب اگر شما ویدیوهای از مرا انشالله زیبات که ما درباره تاریخ آل یهود اگر ملاحظه کنین، ما اونجی بیان کردم که کلانترین دشمن علی علیه السلام آل یهود بود و اینا از طریق حکومت بنی امیه، از طریق بعضی از خلفا، بعضی از صحابه، حتی علی علیه السلام را بریش بسیار کس کار کردن بر علیش، یعنی خلاف شی دیگه ولایت را بسیار میخواستن ضعیف کنه. در این زمان علی حضرت زهرا سلام علیها وارد صحنه شد. از من مهم چیزی که باید شما توجه داشته باشی وارد صحنه شده هسته، وارد میدان شده هسته. نه اینکه ما بگم که کلاشینکوف بیگر یا اسلحه را بیگر یا نه، حداقل چیه که تو باید از حالات صحیح باید آگاه شونی، با خبر شونی که در دنیا، در اطراف تو، در ملک تو، در میدل ایست یا در افغانستان، در سوریه در چی مایا چی حالات در جریان در باید آگاه باشی و زود فیصله نکنین، زود قضاوت نکنین. حالات بسیار پیچیده، حالات پیچیدگی زمان امام علی علیه السلام که حالات پیچیدگی این زمان بالکل فرق داره و امروز بیشتر حالات پیچیده هست. مشکلات برای امت اسلامی، برای ممالک اسلامی درو مایا ترکیه از یک لبه بازی مونه، درو نیتو از یک لبه بازی مونه، ایران از یک لبه هست که درگیر شده در زی مسائل ها. عراق هم آینده بریش مشکلات ایجاد میشه، یک جنگی شاید در افغانستان باید. لذا ما باید هوشیار باشی و تاریخ رو ما قبلا گفتم به عنوان یک آینه مانندی که حضرت زهرا سلام علیها پشتبان ولایت بود، ما هم باید پشتبان ولایت علی علیه السلام و اولاد شی و خصوصا در این زمان برای امام زمان علیه السلام باشی. کمترین کاری که مو میتنی مو صحیح جبهه حق را باید تشخیص بدی از جبهه باطل. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.